اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دل شکستن یک هنر نیست از زن من، دل خوش کدو یک هنر است. انسان دل افرادها را غمگین کنه این هنر نیه. مگه یک داستان در خدمت شما بگم درباره امزی که یک استاد با یک شاگرد چی درو از یک باغی که درو تیر میشد. دمزی دوران دید که می شاگرد چی یک بسیار کفش چپلیای بسیار کونه یا برج بسیار کونه را دیده که باز شاگرد گفت که حتما از او کارگر است، از او مزدور است، بیا امروز چیکار کنی دل خور خوشحال کنی و این کفش پوچ کنی تا او کارگر باید که بوتای مکوجای باز مو به طریقه که است کم ذره خوشحال شدیم. استاد گفت که چرا برای خنده از خود خو کار کنی، بیا و او دیگر ناراحت کنی، بیا تا کار کنی که او دیگر خوشحال چونه، او دیگر خوشحال چونه زنی من. بعضی شاگرد چی قبول کرد گفت خب چیکار کنی؟ ای استاد چی کم پیسه گرفته گردویش جمع کرد منی بوتای زیشت باز رفتن خودانش پوچ شدن و او مزدور و او کارگری که عرقشی امده بود و زحمت کشیده بود او اماد بوتای خود میخواست ببشه منی بوتای خود دید که یک چیزی است تو بونه که منی بوتایش پیسه سر خور طرف آسمان بلند مونه گیری زاری مونه که خدایا شکری است تو که تو بنده خور طرفش توجه میدی و امروز که ما رفتم زحمتم کشیدم لیکن پیسه کمایی نتونستم. امروز ما اگر در جیب خالی در رفیقانی خو رفتم و اولادایم که گرسنه بود کالامی خواستن اونها را ما چیکار میکردم. لذا تو امروز مرا دزی طریق مرا پیسه دادی و ما دست خالی خانه خو نمورم. خوشحال شد و استاد گفت که تو کو همیشه سعی کنی که دیگران را خوشحال کنی، همیشه کوشش کنی که دیگران کسته خوشحال چونه، همیشه کوشش کنی که دیگران را دلچیر شاد کسته کنی. مو باید توجه داشته باشی که هیچ کس بر هیچ کسی دیگه برتری نداره، نه پیسه انسان برای دیگه پیسه انسان برتری داره، نه علم انسان برای دیگه علم انسان برتری داره، اگر البته امرای تقوا نباشه علم. لیکن یکی او چیزی که برتری داره او تقوا است، او چیزی که برتری داره او انسانیت است. انسانیت از زنی من پروردگار علم مر توفیق بده که مو دلهای مردم را شاد کنی، دلهای مردم را غمگین نکنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.